محترم، از جانب قیام کنندگان ایران برای آزادی و دموکراسی به نمایندگان هر دو مجلس و به ملت بزرگ ایتالیا درود می‌فرستم. اجازه بدید که در ابتدا بیانیه اکثریت مجلس نمایندگان ایتالیا و همچنین مجلس سنای ایتالیا در حمایت از قیام مردم ایران برای یک جمهوری دموکراتیک مبتنی بر جدای دین از دولت رو قدردانی کنم و تبریک بگم. این بیانیه توسط 3600 تن از نمایندگان و قانونگذاران از جمله اکثریت مجلس ملی فرانسه، اکثریت مجلسین انگلیس، اکثریت مجلس نمایندگان آمریکا، 120 رئیس جمهور و نخست وزیر سابق و همچنین 70 برنده جایزه نوبل به امضا رسیده. این صرفاً یک بیانیه نیست، بلکه ارائه یک سیاست درست در مقابل رژیم ملاها و مقاومت ایران و مردم ایران از طرف اکثریت قانونگذاران ایتالیا برای مقابله با بحران‌هایی که رژیم استبداد مذهبی حاکم بر ایران در این 4 دهه در منطقه و بر کل جهان اعمال کرده. من امروز به اینجا اومدم تا از پارلمان، مردم و دولت ایتالیا بخوام که به این سیاست درست و اصولی جامعه عمل بپوشانند و مبارزه مردم ایران برای سرنگونی استبداد مذهبی به رسمیت شناخته بشه. قیام مردم ایران امتداد مقاومتیه که از 4 دهه پیش در برابر رژیم حاکم بر ایران در پیش گرفته شده. حضور شجاعانه زنان در کلیه سطوح این جنبش، به ویژه در این قیام، محصول نبرد زنان قهرمانیه که بیش از 14 است، با انبوهی فداکاری و مایه‌گذاری از جمله تعداد زیادی شهید و زندانی به اون دست پیدا کردن. اعتقاد ما اینه که زن ایرانی باید آزادانه انتخابش رو بکنه و در رهبری جامعه مشارکت فعال و برابر داشته باشه. همچنین باید بگم که زنان ایرانی نه فقط برای خواستهای محدود بلکه برای سرنگونی تمامیت یک رژیم استبداد مذهبی به پا خواستند و شعارشون اینه که نه حجاب اجباری، نه دین اجباری و نه حکومت اجباری. شنیدم که این سالن هم سالنیه که اولین بار در اون تصویب قوانین مربوط به برابری زنان در واقع در جریان بوده. نکته‌ای که لازم اینجا ضروری کنم اینه که مردم ایران هیچگاه یک رژیم استبداد مذهبی رو نپذیرفتن و رژیمی که وحشی‌تر از استبدادهای قرون وسطای اروپاست. میدونید تا به الان بیش از 120,000 از بهترین زنان و مردان ایران در این مقاومت سراسری به شهادت رسیدند. چند روز دیگه سالگرد قتل عام بیش از 30,000 زندانی سیاسی در زندان‌های ایرانه که 35 سال از اون میگذره. این جنایت علیه بشریت به فتوای خمینی در کمتر از چند هفته واقع شده.
بنابراین من فکر میکنم که باید در مقابل این جنایت‌های این رژیم ایستاد. من همینجا میتونم بگم که این قتل عام که در سال 67 یعنی 35 سال پیش واقع شده ادامه داشته، به ویژه در سرفصل‌های مختلف و از جمله در قیام اخیر مردم ایران. و من اینجا تعداد زیادی از عکس‌های جوان‌های زیر 17 سال و 18 سال رو دارم که در این قیام اونها رو در واقع رژیم استبداد مذهبی به قتل رسوند. دوستان گرامی، با این حال رژیم نتوانسته و نمیتواند مانع پیشروی قیام‌ها بشود. قیام‌ها قطعاً ادامه پیدا می‌کنند به دو دلیل. اولاً نابسامانی‌های بسیار زیادی در پهنه اقتصادی، اجتماعی، سیاسی که در ابعاد عظیم در سراسر ایران وجود داره و وضعیت جامعه ایران رو هر روز انفجاری تر میکنه و واقعیت اینه که این رژیم قادر به هیچ رفرمی نیست. و عامل دوم یک مقاومت سازمان یافته و سراسری که در ایران وجود داره و توان داره که این نارضایتی ها رو به سوی سرنگونی رژیم سمت بده و سازمان بده. مقاومت ایران در این مدت تونسته شبکه‌های گسترده‌اش رو در 31 استان و اغلب شهرهای ایران سازمان بده و گسترش پیدا کنن. واحدهای این مقاومت بدون استثنا روزانه در حال فعالیت هستند. اونها نقش تعیین کننده‌ای در سازمان دادن و هدایت قیام ها دارن. رژیم برای مقابله با این وضعیت به هر تلاشی دست میزنه، از جمله افزایش تعداد اعدام ها. متاسفانه که هر روز دنیا شاهد این افزایش اعدام ها هست و اقدام دیگه زد و بند با دولت های غربی برای اینکه بتونه جلوی این مقاومت بایسته، راه مقاومت رو ببنده، راه شنیده شدن این مقاومت و صدای مردم ایران رو در واقع ببنده و از هر طریق این مقاومت رو محدود کنه. مقامات رژیم رسما به رسانه ها گفتن که از هیچ ملاقاتی با دولت های خارجی صرف نظر نمی کنند، زیرا در تمام اونها اولین خواسته اونها اینه که مقاومت ایران رو محدود کنن و تا اونجایی که میتونه جلوی فعالیتاش رو بگیرن. کسانی هم که از ادامه وضع موجود سود میبرن در ماه‌های اخیر در خارج ایران بسیار تلاش کردن که یک آلترناتیو واقعی که وجود داره اونو دور بزنن، یعنی همین مقاومت ها ابعاد گسترده حضورش رو در سراسر ایران و همچنین حمایت‌هاش رو در سراسر کشورهای اروپایی و آسیایی، خاورمیانه و آمریکا و استرالیا و کانادا. به این منظور شوهایی تحت عنوان آلترناتیو روی صحنه آوردند، اما به سرعت اونها شکست خورد. بزرگترین امتیاز و کمک دولت‌های غرب به رژیم ایران در 4 دهه گذشته بعد گفت که اعمال فشار و یعنی محدود کردن هرچه بیشتر مقاومت ایران، این متاسفانه عنصر کانونی سیاست مماشات غرب با رژیم استبداد مذهبیه که بیشترین کمک رو به ماندگاری این رژیم تا به الان کرده اند و متاسفانه ادامه جنایات این رژیم در داخل و همچنین گروگانگیری، صدور تروریسم و جنگ افروزی اون در منطقه مدیون این سیاست مماشات یا بهتره بگم این کمک کشورهای غربی به استبداد مذهبیه. این در نقطه مقابل سیاستی که بیانیه اکثریت مجلسین ایتالیا اون رو ارائه کرده. اما امروز که رژیم خطر سرنگونی رو از نزدیک احساس میکنه، بیش از همیشه با زد و بند، با گروگانگیری، با پرونده سازی و با تهدید و شانتاژ تلاش میکنه که فعالیت‌های مشروع این مقاومت و فعالیت‌های قانونی این مقاومت رو حتی در اروپا محدود کنه. ممنوعیت تظاهرات ایرانیان در پاریس در 10 روز گذشته اگر به یاد داشته باشین که البته
دادگاه اون رو به سود مقاومت لغو کرد و این تظاهرات اگرچه محدودیت‌های زیاد ولی در ابعاد گسترده برگزار شد. به هر حال هر گونه تلاش برای محروم کردن اعضای مقاومت از حقوق بنیادین اونها تحت هر عنوانی که باشه، نقض اعلامیه جهانی حقوق بشر، نقض کنوانسیون حقوق بشر اروپاست و نقض کنوانسیون 1951 پناهندگانه. البته پاسخ ما و مردم ما به رژیم آخوندی اینه که هرچه بیشتر توطئه کنه، ما و مردممون شعله این مقاومت رو فروزان و فروزانتر میکنیم تا سرنگونی رژیم استبداد مذهبی. نمایندگان محترم، سناتورهای گرامی و مهمانان عالی قدر، مماشاتگران ادعا میکنند که اگر این رژیم سرنگون بشه، تهدید این هست که ایران به سرنوشت سوریه و لیبی و سایر کشورهای منطقه دچار بشه و دچار از هم گسیختگی بشه. اما واقعیت اینه که شرایط ایران با همه این کشورها متفاوته. از 120 سال پیش یک مبارزه غنی، گسترده و طولانی در ایران در جریان برای دموکراسی، برای عدالت و برای حکومت قانون. در اثر این مبارزات تا به حال مردم ایران موفق شدند که در انقلاب مشروطه پیروزی به دست بیارن. همچنین موفق شدند که در دوره دکتر محمد مصدق صنعت نفت رو ملی کنن و باز در همین دوران اونها یک استبداد سلطنتی رو واژگون کنن. ثمره این مبارزات اما در این دوران در مقابل این دیکتاتوری مذهبی این هست که یک آلترناتیو دموکراتیک شکل گرفته که ریشه‌های قدرتمندی در جامعه ایران داره. از تجربه‌های نزدیک به 6 دهه مبارزه علیه دو نظام شاه و شیخ برخورداره، در شرایط سخت تونسته از عهده تمام مسائل پیچیده بر بیاد و همچنین از یک شبکه گسترده مقاومت در داخل برخورداره که هزاران رزمنده در شهرهای مختلف ایران داره و فعالیت‌های اونها روزانه دیوار اختناق رو میشکنه و میلرزونه و مایه امید برای مردم ایرانه و این چنین شعله قیام و مقاومت رو هرچه فروزانتر نگه می‌داره. مقاومت ایران از طرح‌ها و برنامه‌های زیادی برخورداره، مانند طرح 10 ماده‌ای مقاومت ایران شامل یک جمهوری دموکراتیک مبتنی بر جدایی دین و دولت و برابری زن و مرد، خودمختاری ملیت‌ها، لغو حکم اعدام و یک ایران غیر اتمی. جنبش مقاومت به اتکای مردم ایران تونسته تغییر بزرگی رو در جامعه ایران به وجود بیاره و اونچه که میبینید از قیام‌ها، ناآرامی‌ها و سرخم نکردن مردم جلوی این رژیم محصول این مقاومت و این سالیان ایستادگی و بسیاری از شهدای این مقاومت است. من میخوام اینجا تکرار کنم که جنبش ما هیچگاه از دولت‌های خارجی نخواسته و نمیخواهیم که سرنگونی این رژیم رو به عهده بگیرند. این مسئولیت مردم ایران و مقاومت ایرانه که این رژیم رو سرنگون کنند و فقط تنها خواسته ما اینه که به خواست مردم ایران احترام بگذارند، یعنی اینکه این رژیم استبداد مذهبی باید به دست مردم و مقاومت ایران سرنگون شود. و خواست مردم ایران هست که به این رژیم کمک نرسانند، زیرا اون نفسهای آخرشه. تلاش نکنند به اون مجدداً
تنفس مصنوعی بدهند. دوستان عزیز، برای ما ایتالیا شناخته میشه به حمایت دیرینه پارلمان و سنای ایتالیا از مقاومت مردم ایران و از شورای ملی مقاومت ایران، به ویژه حمایت از مجاهدین در شهر اشرف در زمانی که در محاصره نیروهای تحت امر مالکی به فرمان خامنه‌ای بودند در عراق. برای ما ایتالیا شناخته میشه به امادال فورنو، زن فداکار ایتالیایی که در آذر ماه سال 1360 در شهر ترویزا دست به خودسوزی زد تا به اعدام نوجوانان در ایران اعتراض کنه. اون برخواست تا وجدان‌های خفته در سراسر جهان رو بیدار کنه و صدای مردم ایران رو به اونها برسونه. امروز مردم ایران از ایتالیا انتظار دارن که مبارزه اونها رو برای سرنگونی یک استبداد مذهبی به رسمیت بشناسه، از حق جوانان شورشگر برای دفاع از خودشون در مقابل یک استبداد مذهبی تا دندان مسلح و در برابر سپاه پاسداران و ازشون حمایت کنه. همچنین انتظار دارن که سپاه پاسداران رو در لیست تروریستی قرار بده. این خواسته مردم ایران با تعداد زیادی از شهدا که من اینجا فقط کتاب اسامی سربداران سال 67 رو با خودم دارم. 30,000 زندانی سیاسی که در زندان‌های خمینی به فرمان و به فتوای اون به شهادت رسیدند. بنابراین مطمئنم که در چنین شرایطی مردم ایتالیا و دولت ایتالیا و نمایندگان منتخب اونها در کنار مردم ایران قرار میگیرن. از همه شما متشکرم.